با نزدیک شدن فصل امتحانات و کلا درس خوندن بچه‌ها، خیلی از پدرمادرها نگران این هستن که حافظه بچه‌ها رو چجوری تقویت بکنن، چجوری بتونن کمکشون بکنن برای درس خوندن و کلا چیکار کنیم که مطالبی که میخونیم فراموش نکنیم و یادمون بمونه. اگر که دوست دارین در این مورد مطلب بدونین، این ویدیو رو تا آخر با من همراه باشین. به نام خدا، سلام. من ساناز امینی هستم، متخصص سلوک تراپی. امروز با یک راهکار خیلی عالی اومدم خدمتتون، به خاطر اینکه بتونین تقویت حافظه داشته باشین برای بچه‌ها و بزرگسالان، برای اینکه بتونن درساشون رو خیلی بهتر یاد بگیرن و اون چیزایی که خوندن و محفوظات خودشون رو بیشتر تو ذهنشون نگه دارن. ببینید، توی سلوک اولین مطلبی که میاد مطرح میشه در رابطه با وضعیت حافظه و کلا نگهداری مطالب توی ذهن اینه که شما باید انرژی رطوبت به اندازه کافی توی بدنتون وجود داشته باشه. چون کلا انرژی رطوبت خاصیت نگهدارندگی داره. انرژی رطوبت رو توی بدنتون تقویت بکنی، کافیه که روی انرژی طحال یه مقداری کار بکنید. روی انرژی طحال کار کردن اینجوریه که الان توی این دست اگه دقت بکنیم، اینجا انطباق طحاله. این قسمت رو به سمت پایین اینجوری ماساژ بدید. با ماساژ دادن این قسمت به سمت پایین، شما انرژی طحالتون رو تقویت میکنید، چون که طحال کلا نقش نگهدارندگی در بدن داره و میتونه حتی اطلاعاتی که شما وارد ذهنتون کردین، وارد مغزتون کردین رو بهتر توی مغز شما نگه داره. کار دیگه ای هم که لازمه برای تقویت حافظه حتما انجام بدین اینه که تقویت کلیه بکنین. تقویت کلیه خیلی نقش مهمی رو میتونه داشته باشه توی تقویت حافظه شما. و کار دیگه ای هم که باز میشه انجام داد برای تقویت حافظه اینه که از گردو استفاده بکنین. یه نصف گردو به این ترتیب بردارین و اینجوری بچسبونین روی قسمت بالای انگشت شستتون. اینجا با یه دونه چسب بچسبونیم، با چسب نواری یا اینکه چسب 3M بچسبونیم این قسمت و بذاریم باشه. اگر هم برای بچه‌تون میچسبونین و انگشتش خیلی کوچولوه و نمیتونین، این گردو رو میتونین به 2 قسمت تقسیم کنین و اونو بچسبونین روی انگشت. این کارها کمک میکنه به اینکه حافظه شما قوی بشه. میخوام توی این ویدیو علاوه بر این که این فرمول‌های خیلی ساده رو در رابطه با تقویت حافظه بهتون بگم، میخوام یک فرمول جالب دیگه‌ای بهتون بگم که اگر این کار رو انجام بدین میتونین خیلی کمک کنین به اینکه مطالب توی حافظه شما و یا فرزندانتون بمونه و بتونن از پس امتحانات خودشون به راحتی بر بیان. فقط قبل از اینکه من بگم مطلب رو، حتما ویدیو منو لایک کنین. اگر هم تا حالا سابسکرایب نکردین، دکمه سابسکرایب رو بزنین و اون زنگوله بغلش هم بزنین که از ویدیوهای بعدی من هم مطلع بشین. من یک روز در میان ویدیوهای جالب و جذابی براتون میذارم و مطمئنا ویدیوهای من به دردتون خواهد خورد. حالا میریم سر وقت این روش استثنایی که میتونه شما رو خیلی کمک بکنه که بتونین از پس امتحاناتون بر بیاین. ببینید، ما چند تا نقطه روی دستمون میذاریم. از چه رنگ‌هایی استفاده میکنیم؟ از رنگ قهوه‌ای و رنگ سبز و رنگ قرمز. توی این روش از رنگ قهوه‌ای و رنگ سبز و رنگ قرمز استفاده میکنیم، ولی به این ترتیبی که الان خدمتتون میگم. این شکل رو نگاه کنین. این شکلی که الان دارم بهتون نشون میدم، توی این کاملا به شما نمایش شده که باید چی کار کنیم. اول از همه کاری که انجام میدین اینه که توی انگشت اشاره دست چپ، این قسمتی که الان مشخص شده بالای ناخن رو در سمت چپش یه نقطه سبز بذارین، یعنی یه دایره سبز توپر بالای ناخن توی انگشت اشاره. این کار چیکار میکنه؟ این کار کمک میکنه به شما که مطالبی که در حال خوندن هستین رو خیلی بهتر بفهمید. یه نقطه دیگه بذارین توی قسمت انگشت میانی، تو قسمت بالا، اینطوری که توی این همین عکس میبینین، قسمت بالای ناخن. این کار به خاطر این هستش که مطالبی که در حال خوندن و نوشتن هستین رو بتونین به خاطر بسپارید. پس برای نقطه اول کاری که میکنین اینه که درک و فهم بهتر مطالبی که در حال خوندن هستین. نقطه دومی که میذارین، دایره توپر سبز رنگ دومی که میذارین، به خاطر این هستش که به شما کمک کنه که مطالبی که در حال خواندن و نوشتن هستین رو بهتر بتونین به خاطر بسپارید. کار
بعدی که میتونین انجام بدین، اگر که پشت دست رو نگاه بکنین، پشت دست راست، یعنی اون کارا که بهتون الان گفتم رو روی دست چپ انجام میدین و توی دست راستتون اگر که میخواین غلبه بر خواب بکنین و بخواین که بیدار بمونین شبها، یا اینکه اصلا کلا اگر دقت بکنین گاهی اوقات بعضی از بچه‌ها تو دوران امتحانشون خوابشون بیشتر میشه. اگر شما بخواین که یه کاری بکنین که خوابشون کمتر بشه و زمان بیشتری رو بتونن برای درس خوندن استفاده بکنن، این دوتا قسمت رو توی دست راستتون میتونین قرمز کنین. همین قسمت هایی که توی این عکس نشون داده شده، یعنی این دو قسمت رو دارین گرم میکنین. وقتی که این دو قسمت رو گرم میکنین، کاری که میشه توی بدن اینه که مطالب هم بهتر توی ذهن شما میمونه، یعنی دو تا کار انجام میشه، هم بهتر این مطالب تو ذهنتون میمونه، همین که یه مقداری به شما سرحالی میده و کمتر خواب‌آلودگی رو خواهید داشت. دوباره توی دست چپتون این قسمتی که الان دارم نشون میدم، قسمت مربوط به پایین ناخن انگشت شست رو قهوه‌ای میکنید. این کار چه فایده ای داره؟ این کار اینه که مطالبی که قبلا خوندین رو راحت‌تر میتونین به خاطر بیارید. کلا این نقاطی که روی دستتون گذاشتین، هم دست چپ هم دست راست، کلا این 4 تا کار رو برای شما انجام میده. یکی این که مواردی که دارین الان میخونین رو بفهمین چی دارین میخونین. یکی این که مطالبی که میخونین رو بتونین به خاطر بسپرین. یکی این دیگه این که مطالبی رو که قبلا خوندین و دوباره بتونین به یادتون بیارین و اون مطالب فراموش نشه از ذهنتون. یکی دیگه مربوط به این هستش که خوابتون یه مقداری بهتر بشه، که زیاد خواب‌آلوده نشین و بتونین زمان بیشتری بیدار باشین برای درس خوندن. این چند تا نقطه رو حتما روی دستتون بذارین و نتیجهش رو به من توی این کامنت ها بنویسید. مطمئن باشین که نتیجه خیلی خوبی میده، چون که من این کار رو روی افرادی امتحان کردم قبل از این و کاملا نتیجه خیلی خوبی میده برای درس خوندن. برای تقویت حافظه روش خیلی خوبی. قبلا یه ویدیو دیگه هم برای تقویت حافظه براتون ضبط کردم که لینکش رو این بالا قرار میدم، اگر ندیدین حتما بریم ببینین. توی این ویدیو بهتون روش خیلی مشخصی رو مطرح کردم برای اینکه شما بتونین به طور کلی حافظتون رو زیاد بکنین. فرق میکنه با این چیزی که توی این ویدیوی الان بهتون گفتم، چون الان من فقط بیشتر راهکاری بهتون دادم که برای افرادی که دارن درس میخونن و میخوام اون مطالبی که خوندن تو ذهنشون بمونه از این روش استفاده بکنن. ولی روشی که توی این ویدیوی قبلی گفته بودم کلا تقویت حافظه است که خیلی مناسب افرادی هستش که در اثر بالا رفتن سن گاهی اوقات حافظه‌شون کم میشه، یا اینکه حتی بچه‌هایی که در حالت عادی حافظه‌شون خیلی کمه و مطالب زیاد خوب تو ذهنشون نمیمونه. برای این موارد از اون ویدیویی که بهتون گفتم استفاده بکنین که قبلا گذاشتم. ولی مطالبی که توی این ویدیو و امروز دارم بهتون میگم به درد افرادی میخوره که دارن درس میخونن. حالا اینا هم میتونن بچه باشن هم بزرگ باشن، چون که به هر حال ممکنه بزرگان هم لازم باشه که درس بخونن برای دانشگاه یا برای مثلا امتحانات استخدامی. چون چند روز پیش یکی از دوستان به من پیغام دادن که گفتن من یه آزمون استخدامی دارم، میخوام زودتر یاد بگیرم که چجوری میتونم حافظه‌مو تقویت بکنم که مطالبی که خوندم رو فراموش نکنم و بتونم ازشون استفاده بکنم. این روش رو حتما دوست عزیز انجام بدین و نتیجه شگفت‌آورش رو ببینید، چون خیلی به دردتون میخوره. روش‌های دیگه‌ای هم هستش که مثلا روش‌های تقویت حافظه هستش که توی اینترنت اگر سرچ بکنین خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. من کاملا بهتون توصیه میکنم که از روش تقویت حافظه با کشیدن درخت حافظه استفاده بکنید. درخت حافظه خیلی مطلب جالبی هستش و شما میتونید ازش استفاده بکنید برای به خاطر سپردن مطالب. اگر خاطرتون باشه ما قبلا وقتی که توی مدرسه میخواستیم که مطالب تو ذهنمون بمونه یه خلاصه نویسی میکردیم یا اینکه یک نوت برداری میکردیم که تا زمانی هم که میخواستیم بریم سر امتحان و مطالب رو مطالعه میکردیم که یادمون نره. ولی چجوری بود؟ همینجوری پشت سر هم میومدیم مینوشتیم از بالا تا پایین مطالب رو و یه مطلب کوچیک یه خلاصه ازش مینوشتیم و موقعی که میخواستیم مرورش بکنیم وقتی که اون مطلب رو میخوندیم یادمون میومد که مثلا فرض کنیم چند صفحه مطلب چی بود که من خلاصش اینو نوشتم.
حالا توی روش درخت حافظه شما میاین برای هر مطلبی که میخواین روش کار بکنین و مطالعه بکنین یا مثلا هر فصلی از کتاب میاین یک درخت حافظه میکشین. وقتی این درخت حافظه رو میکشین شروع میکنین روی شاخ و برگاش مطالب مهم و کلیدی که میتونه به شما یادآوری بکنه چه مطلبی رو کجا خوندین و خلاصش چی بوده رو اونجا مینویسین. وقتی این خلاصه رو مینویسین اون مطالب ادامهش هم تو ذهنتون میاد. ولی خاصیت خوبش چیه؟ خاصیت خوبش اینه که مغز ما خیلی بهتر تصاویر رو به ذهن میسپره تا متن رو. وقتی شما متن رو مینویسین از اون مطلب به تدریج دارین تو ذهنتون یک ذهنیتی ایجاد میکنین که به حافظتون میسپرین و یادتون میمونه. ولی وقتی که میاین به حالت یک درخت حافظه این مطالب رو مینویسین خصوصیتش اینه که عکسی انداخته میشه از اون مطلبی که نوشتین و اون عکس توی ذهنتون میمونه و حتی میتونین سر جلسه امتحان که میرین اون مطلب رو به طور کلی تو ذهنتون بیارین با یادآوری اون مطالبی که توی شاخ و برگ این درخت حافظه نوشتین کل مطلب رو برای خودتون یادآوری کنین. اگر که دوست داشتین، البته این ماجرای درخت حافظه به سلوک خیلی مربوط نمیشه و من به خاطر این الان مطرحش کردم چون که خودم روی این زمینه مطالعاتی داشتم و قبلا روش کار کردم و از این روش استفاده کردم. اگر دوست داشتین من میتونم گاهی اوقات براتون ویدیوهای هم بگذارم که خیلی مربوط به سلوک نیست ولی طبق تجربه و روش‌های علمی که توی دنیا مطرح شده و در رابطه باهاش مطالب خیلی زیادی گفته شده به شما کمک بکنه تا بتونین مشکلات خودتون رو برطرف بکنین. درخت حافظه یکی از این مواردی هستش که اگر دوست داشتید من میتونم بعدا براتون یک ویدیو درست بکنم و در این رابطه به شما آموزش بدم که چجوری میتونین از تکنیک درخت حافظه کمک کنین. اگر دوست داشتین در این مورد مطلب بدونین حتما توی کامنت برای من بنویسین که من متوجه بشم و براتون یک ویدیو تهیه بکنم. لطف کنین هر کدوم از کارهایی که توی سجود من الان بهتون آموزش میدم رو اگر انجام دادین و نتیجه گرفتین یا زیر همون ویدیو یا اینکه زیر آخرین ویدیویی که میبینین برای من بنویسین چون باعث دلگرمی من میشه و باعث میشه من خیلی خوشحال بشم از اینکه روش‌هایی که توی این ویدیو دارم بهتون میگم یا توی ویدیوهای دیگه بهتون میگم براتون مفید بوده. خیلی ممنون از اینکه این ویدیو رو تا اینجا با من همراهی کردین. تا ویدیوی بعدی که مطالب خیلی جالب‌تری رو میخوام خدمتتون مطرح بکنم همه شما دوستان رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.